سلام بر شما، به خبر شش خوش آمدید. امروز سه‌شنبه برابر است با 22 قوس سال 1401 در آغاز سرخط خبرها. واکنش های چین و آمریکا در برابر حمله بر هتل کابل. وزارت خارجه چین خواهان شناسایی عاملان این حمله شده و گفته است که باید در حفاظت از شهروندان چین در افغانستان توجه جدی شود. چین از مقامهای افغانستان می خواهد که برای نجات شهروندان چین از هیچ تلاش کوتاه نیایند و نیز تحقیقات همه جانبهشان را برای جستجو و شناسایی حمله کنندگان آغاز کنند. ما خشونت در برابر غیر نظامیان بیگناه را به شدت نکوهش میکنیم. گفتگوی واشنگتن و تاشکند در پیوند به افغانستان. وزیر خارجه ازبکستان به آمریکا سفر کرده. در دیدار سه روزه با ولادیمیر نوروف چیزهای خیلی زیادی برای بحث درباره افغانستان داریم که با تمام کشورها رو بیت تعامل خوب میخواهیم و وضعیتی که متشنج بشه به نفع هیچ کس نیست. رسیدن بانکنوت های تازه در ماه آینده میلادی به کشور. یک عضو شورای عالی بانک مرکزی میگوید این بانکنوت ها بر ارزش پول افغانی اثری نخواهد گذاشت. آخرین محموله بانکنوت هایی که از سوی شرکت امنیتی چاپ پول پولند چاپ شده است در ماه جنوری سال 2023 به افغانستان خواهد رسید. آغاز روند کمک رسانی به نیازمندان در پایتخت. وزارت دولت در امور رسیدگی به حوادث میگوید که 90% شهروندان افغانستان نیاز به کمک دارند. و نگرانی عفو بین الملل از اوضاع اعتراض کنندگان در ایران. مشروع خبرهای ساعت 6 از طلوع و طلوع نیوز با من سپر. حمله مهاجمان بر هتل کابل در شهر نو با واکنش های کشورها را برانگیخته است. وزارت خارجه چین خواهان شناسایی عاملان این حمله شده و گفته است که باید در حفاظت از شهروندان چین در افغانستان توجه جدی شود. همزمان با این، وزارت خارجه آمریکا حمله بر غیر نظامیان و خشونت در برابر مردم افغانستان را نکوهش کرده. از سوی هم امارت اسلامی میگوید که داعش میکوشد تا با چنین کارها روابط افغانستان را با کشورهای همسایه تیره سازد. سید امین‌الله امین، کارمند یک شرکت چینی، یکی از قربانیان حمله روز دوشنبه بر هتل کابل است. برادر سید امین میگوید که وی به تازگی از دانشکده اقتصاد فارغ شده بود و در یک شرکت چینی کار میکرد. سه تا شهید است. یکیش برادر 24 ساله ما، لیسانس خوانده بود در هند. ده 15 روز پیش اسنادش تکمیل شده آمد. وظیفه گرفته بود. یک حمله امتحاری از طرف داعشی ها صورت گرفت که حدودی فکر میکنم 2 ساعت تا 2.5 ساعت طول کشید و در سر همین حادثه شهید شدن. حمله گروهی از مهاجمان بر هتل کابل با واکنش های روبرو شده است. سخنگوی وزارت خارجه چین میگوید که در این رویداد 5 شهروند چین زخم برداشته اند. چین از مقامهای افغانستان می خواهد که برای نجات شهروندان چین از هیچ تلاش کوتاه نیایند و نیز تحقیقات همه جانبهشان را برای جستجو و شناسایی حمله کنندگان آغاز کنند و سازمان دهندگان را مجازات کنند و روند حفاظت از شهروندان و سازمانهای چینی را در افغانستان بیشتر تقویت ببخشند. از سوی هم سخنگوی وزارت خارجه آمریکا حمله روز دوشنبه در کابل را نکوهش کرده است. ما خشونت در برابر غیر نظامیان بیگناه را به شدت نکوهش میکنیم. مردم افغانستان مدت های زیادی با خشونت های روبرو بودند که سطح این خشونت ها بسیار بالا بوده است. به نظر می رسد که این حمله دارای برخی از نشانه های داعش و برخی از تاکتیک های وحشیانه است. در این مرحله یونما در افغانستان در تلاش جمع‌آوری اطلاعات در این مورد است و بدیهی است که ما در مورد چنین حملات نگران خواهیم بود. سخنگوی امارت اسلامی میگوید که داعش در افغانستان سرکوب شده است، اما در تلاش است تا با این حمله ها بر روابط افغانستان با همسایه ها صدمه بزند. داعش در وروستیو که ډیر سخت ضربه وخوړه، د دې څه جرل چې وي هغه د ایستلو په حال کې دی. یو ایستل چې نو دوی خپل وروستي هڅې کوي او بل دا داسې کوشش کوي داسې چیرې بریدونه وکړي چې هغه د موږ د همسایه هیوادونو یا د نږدې هیوادونو ترمنځ
ستونز را ولاره. مسئولیت حمله روز دوشنبه بر هتل کابل را گروه داعش بر عهده گرفت. امارت اسلامی اعلام کرده است که 3 مهاجم بر این هتل حمله کردند که در نتیجه این حمله 2 شهروند خارجی زخم برداشته اند. شفاخانه ایمرجنسی در صفحه توییترش نوشته است که 21 تن از حمله گروهی به هتل کابل به این شفاخانه منتقل شدند که از این میان 3 تن آنان جان باخته اند. یک عضو شورای عالی بانک مرکزی افغانستان میگوید که بر بنیاد راهکار مناسب بانک نوت های تازه چاپ شده وارد بازار خواهند شد و این بانک نوت ها بر ارزش پول افغانی اثری نخواهد گذاشت. این عضو شورای عالی بانک مرکزی می افزاید که بسته تازه بانک نوت های افغانی در ماه جنوری سال 2023 میلادی به افغانستان خواهد رسید. آمنه حکیمی در این رابطه جزئیات می دهد. یک عضو صندوق امانی افغانستان که عضو شورای عالی بانک مرکزی افغانستان نیز است، به کابل آمده بود و در نشست شورای عالی بانک مرکزی شرکت کرد. شاه محمد مهرابی میگوید که در این نشست درباره اوضاع پولی و فعالیت‌های بانک مرکزی گفتگو کرده است و انتظار می‌رود که تا پایان سال 2023 میلادی بانک نوت‌های جدید افغانی وارد کشور شود. آخرین محموله بانک نوت هایی که از سوی شرکت امنیتی چاپ پول پولند چاپ شده است در ماه جنوری سال 2023 به افغانستان خواهد رسید. بر بنیاد قراردادی که با شرکت فرانسوی اوبردور فیدیوشیری شده است، نیم بانک نوت های افغانی در ماه می سال 2023 و نیم دومش در آخر این سال به افغانستان خواهد رسید. در همین حال برخی از باشندگان پایتخت میگویند که بانک نوت های فرسوده چالش های آنان را افزایش داده است و امارت اسلامی باید بانک نوت های تازه چاپ شده را وارد بازار کند. پول های فرسوده مشکلات زیاد و با مردم خلق کرده، به خاطر که این پول ما اگر از مشتری میگیریم پس بعد که کس میتیم اگر نام میگه این پول نمیگیریم. پیسای کنه را که جمع کنن امارت اسلامی اگر پیسای نو توزیع کنن خوب است، بخش ما هم خوب است. از سوی هم برخی از آگاهان مسائل اقتصادی به این باور هستند که وارد بانک نوت های تازه چاپ شده می تواند مشکلات کمبود نقدینگی را برطرف کند. چاپ و تزریق بانک نوت های جدید در سیستم پولی افغانستان از لحاظ اقتصادی مؤثر تمام می شه و می تواند که کمبود نقدینگی را تا یک حد مرفوع بکنه. در صورتی که بانک مرکزی نظر به عرضه و تقاضا بتواند ای پول در مارکت بر اساس یک میکانیزم خاص سیاست پولی عرضه کنه، البته در قسمت ارزش پول افغانی مشکلات به وجود نمی. پیش از این رئیس کمیته تفتیش بانک مرکزی افغانستان گفته است که 1.5 میلیارد بانک نوت تازه چاپ شده به افغانستان رسیده است. وزیر دفاع پاکستان در پیوند به درگیری گذرگاه اسپین بولدک چمن میگوید که در نخست شلیک از جانب افغانستان انجام شد و سپس نیروهای پاکستانی به آن پاسخ دادند. به گفته این مقام پاکستانی، اکنون اوضاع در این گذرگاه به حالت عادی برگشته است. وزارت خارجه حکومت سرپرست در خبرنامه روز دوشنبه در واکنش به این رویداد گفته است که امارت اسلامی میکوشد تا از چنین رویدادها جلوگیری شود و حکومت پاکستان نیز به جلوگیری از برخوردهای تحریک برانگیز توجه کند. اسما ساین. وزیر دفاع پاکستان گفته است که درگیری گذرگاه اسپین بولدک چمن از سوی افغانستان آغاز شد و سپس نیروهای پاکستانی به این حمله پاسخ دادند. این مقام پاکستانی در پارلمان این کشور گفته که اکنون مشکل از میان برداشته شده است. در نخست شریک ها تلفات نداشت، اما پسان که جنگ افزار سنگین به کار رفت، 5 غیر نظامی ما شهید شدند و 2 تن دیگر نیز در راه کویت جان باختند و در پاسخ آنها ما بر مقام های آنها حمله کردیم و تلفاتی که آنها دارند از نیروهای امنیتی آنها است، نه غیر نظامیان. و دوباره با کمیته امنیتی مرزی ملاقات شد و در آنجا فیصله شد که اشتباه از طرف افغانستان بوده است. این بار اول نیست، برای این به یک رای حل و یک فکر تازه نیاز است و کمیته ای که ایجاد شده است و مقام های این کمیته باید بدانند که علت به وجود آمدن این رویدادها چی بوده اند. همزمان با این، وزارت خارجه ایران با ابراز نگرانی از درگیری‌های پسین میان نیروهای امارت اسلامی و مرزبانان پاکستانی میگوید که مقام‌های موقت افغانستان باید از درگیری‌های مرزی میان دو طرف جلوگیری کنند. تا جایی که بنده مطلع هستم چند دور گفتگوهای کمیته مشترک مرزی هم برگزار شده. گمان می‌کنم که این اراده و نگاه مثبت در دو طرف وجود داره که در ارتباط با مسائل مرزی همکاری‌ها رو تقویت بکنن
مرز دو کشور. رای حلشان هم یاستن که احترام متقابل هستن، قسمی که افغانستان و حکومتشان ملت افغان به کشورهای همسایه احترام دارن، آنها هم به افغانستان و به جغرافیه افغانستان احترام داشته باشن. پیش از این وزارت خارجه درگیری مرزی در اسپین بولدک چمن را رویداد غم‌انگیز خوانده است و گفته است که تکرار چنین رویدادها تأسف بار است. پیش از این مسئولان محلی کندهار گفتند که در این رویداد یکی از نیروهای امارت اسلامی کشته شده است. هیلاری کلینتون وزیر خارجه پیشین ایالات متحده آمریکا میگوید که نمیتوان اشرف غنی رئیس جمهور پیشین افغانستان را با رئیس جمهور اوکراین مقایسه کرد. بانو کلینتون میگوید که اشرف غنی برای نجات جانش با پول از کشور گرفت، اما زلنسکی به دفاع از کشورش استاد و خواهان کمک نظامی شد. مشاور امنیت ملی حکومت پیشین در واکنش به این گفته های کلینتون در صفحه تویترش نوشته است که مقایسه اشرف غنی و زلنسکی ناعادلانه است. Look at the difference in retrospect. با تفاوت نگاه کنید که اشرف غنی به خاطر جانش فرار می کند و با خود پول را می برد و زلنسکی می گوید من نمی روم مهمات ارسال کنید. آنان برای هیچ چیز نجنگیدن، برای هیچ کسی و یا هدفه. وزیر خارجه ازبکستان به آمریکا سفر کرده است. وزیر خارجه آمریکا میگوید که با این مقام ازبکستانی درباره مسائل گوناگون به ویژه افغانستان گفتگو خواهد کرد. امارت اسلامی میگوید که با تمامی کشورهای جهان خواهان روابط نیک است. فاطمه ادیب نگاهی انداخته. پس از افزایش نگرانی کشورهای منطقه و جهان درباره افغانستان، اکنون وزیر خارجه ازبکستان به ایالات متحده آمریکا سفر کرده است. آنتونی بلینکن وزیر امور خارجه ایالات متحده آمریکا میگوید که با ولادیمیر نوروف درباره مسائل مربوط به افغانستان گفتگو خواهد کرد. در دیدار سه روزه با ولادیمیر نوروف چیزهای خیلی زیاده برای بحث درباره افغانستان داریم. از سوی هم معاون سخنگوی امارت اسلامی درباره دیدار وزیر خارجه ایالات متحده آمریکا و همتای ازبکستانیش چنین دیدگاه دارد. ما خود یک چیزی را که بارها تکرار کرده ایم اویه است که با تمام کشورها روابط و تعامل خوب می خواهیم و وضعیتی که متشنج باشه به نفع هیچ کس نیست. با این حال شمار از آگاهان مسائل سیاسی به این باور هستند که این دیدارها می تواند در بهبود اوضاع کنونی کشور اثر خوب خواهد داشت. یا کلگیش می تعاملات است که به خاطر از اینکه امکان داره که یک مشروعیت به میان بیا و رسمیت شناختن به میان بیا، این تعاملات صورت میگیره به خاطر کمک های خارجی. ازبکستان همواره تشویش ها و نگرانی های خوده با روسیه هم در میان گذاشته و با مصرف شدن روسیه در جنگ اوکراین احساس میکنه که روسا شکست خورده و باید از متحد استراتژیک قوی تر خود که آمریکاست از او هم باید استفاده بکنه. این سفر وزیر خارجه ازبکستان در حال انجام می شود که فردا دومین نشست گفتگوی مشارکت راهبردی میان ایالات متحده آمریکا و ازبکستان برگزار می شود و موضوع افغانستان یکی از مسائل کلیدی در این نشست خواهد بود. اداره ملی حفاظت از محیط زیست از جامعه جهانی میخواهد که مسائل محیط زیستی را سیاسی نسازند. معین این اداره میگوید که کشورهای فقیر باید در زمینه بهبود محیط زیست کمک شوند. همزمان با این شماری از مقامهای حکومت سرپرست کاهش جنگلها را در کشور نگران کننده میگویند. اداره ملی حفاظت محیط زیست کارگاه آموزشی شش روزه را برای از میان برداشتن چالش های محیط زیستی در کابل برگزار کرده است. معین این اداره از جامعه جهانی می خواهد که مسائل محیط زیستی را سیاسی نسازند و با کشورهای فقیر در زمینه برطرف شدن مشکلات محیط زیستی همکاری کنند. بل ارخص خمی بیان پر نلوالو بانی مردار جغدی چینی پا یا محیط زیست دا پا سیاست پر مطلی. دا یو داسې کار یا داسې یو فعالیت دی چې په دې کې د انسانانو، حیواناتو، نباتاتو د ټولو زندګي او ژوند رانغښتی دی. زموږ ځینې پروژې چې د تعلیق په حالت کې دي، بیا هم موږ د ځینو نړیوالو سره رابطه کړې ده، د موسساتو سره مو رابطه کړې ده چې هغوی د تعلیق اړخ لرې کړي او هغه پروژې بیرته جریان ته واچوي. در این نشست شماری از مقامهای حکومت سرپرست از کاهش جنگل ها در کشور نگرانی می کنند. در 2001 سروی مداد
چې هغه ځنګلات چې زموږ د چاپیریال او د محیط زیست ساتنه یې کوله هغه د شپږ فیصدۍ څخه دوه فیصدۍ ته راکښته شوي دي. که دوی چیرته په انصاف او په عدل باندې کار وکړي او خپل دغه تولیدات هغه یو څه معیاري کړي، په عین حال کې هغه په داسې انداز کې عیار کړي چې د هغې مضرات او د هغې هغه منفی اثرات کم شي. از سوی هم شماری از کارشناسان محیط زیست از امارت اسلامی می خواهند که برای برطرف شدن مشکلات ناشی از محیط زیست برنامه های کوتاه مدت و دراز مدت را در دست گیرند. تعهد بلند اقتصادی و سیاسی برای این موضوع باید برش توجه شود. شماری از کارشناسان محیط زیست آلودگی هوا، خشکسالی، سرازیر شدن سیلاب و شکار بیروی حیوانات را عمدترین چالش فراراه محیط زیست در کشور می دانند. به ادامه خبر شش باز هم خوش آمدید. وزارت دولت در امور رسیدگی به حوادث میگوید که 90% شهروندان افغانستان نیاز به کمک دارند. سرپرست این وزارت میافزاید که در نخست آسیب دیدگان رویدادهای طبیعی از کمک ها بهره مند خواهند شد. همزمان با این روند توزیع کمک ها برای 3000 خانواده در شهر کابل آغاز شد. وزارت دولت در امور رسیدگی به حوادث میگوید که بررسی های تازه این وزارت نشان میدهند که در حال حاضر 90% مردم و خانواده ها در افغانستان نیاز به کمک دارند. مسئولان این وزارت تعهد میکنند که در نخست خانواده هایی که در اثر سرازیر شدن سیلاب ها آسیب دیدن کمک دریافت خواهند کرد. هغه څوک چې خالی کورونه خراب شوی و تخریب شوی، هغه کورت خوراکی مواد و دا هغه په زمین که دا هغه دفر دا کور زر پرش سامان ورکول کیږي، هغه کورونه چې هغه سیلاب نه ولی صرف غریب وي، د غریبانو لپاره څه خوراکي مواد په ځمن کې، د خوراکي موادو بعضې نور شیان چې د دوی د خوراک ضرورت وي هغه ورته ورکوو. در همین حال مسئولان وزارت دولت در امور رسیدگی به حوادث روند کمک‌ها را برای 3000 خانواده در شهر کابل آغاز کردند. فلحال دپاره په هغه وخت سره موږ دوی ته خیمه ورکړو چې هغه خیمه ډیر غټې غټې خیمه دي او حد اقل په یو خیمه کې د 4-5 فامیلونو پرده کې گزاره کیږي. نو بیا هم کار روان دی، پیستنادی دیوالو باندې په کورونو باندې چې دغه خلکو ته رسیدگی وشي. از سوی هم شمار از خانواده هایی که از این کمک ها بهره مند شدن میگویند که این کمک ها برایشان بسنده نیست. اینجا برای ما که می کمک شده نه یک بوجی گندم 500 روپا کرای ما میشه. دمی 500 روپا ما دمی گندم ما چکنیم، باید ما خواهش داریم از دولت، از این دولت های خارج ما خواهش میکنیم که قطع ما کمک های باید زیاد شوه. با کور که 15 نفره ایم تا دلتا ما تا یو بوجی را کری و غربیان و شرقیان و دا با کم قانون کردی تا چی دا منگ دی ورور و خور و تربور و قام و قبیل بخپل مابان که بجنگ واجه. بر بنیاد آمارهای وزارت دولت در امور رسیدگی به حوادث، در رویدادهای طبیعی در یک سال گذشته بیش از 1500 تن جان باختند و نزدیک به 20000 خانه ویران شده است. بهای ارزها یک دلار آمریکایی 87 افغانی و 30 پول، یک یورو 90 افغانی و 80 پول. یک درهم امارات 23 افغانی و 65 پول، 1000 کلدار هندی 1030 افغانی. 1000 تومان ایران 2 افغانی و 40 پول، 1000 کلدار پاکستانی 355 افغانی. این بود خبرهای ساعت 6. همراهیتان تشکر، خدا نگهدار.